خسته نباشی. یا دوباره شروع چیه تمیزکاری؟ حالت خوبه؟ مشکلی نداری؟ چه؟ معمولا وقتی حالت خوب نیست شروع کنی تمیزکاری. ها؟ نه خوب. مشکلی چیزیه؟ اتفاقی افتاد. به ایدی بکن نبا اصلا از دوشا حالا یه سره به مغزمه چه چوبی؟ اونو بالا دوشا یه ناشناسی پیامم داد خب با یک محمدم من شکایتت کردم شوهر قبلیت منظورت ها؟ دوباره بست نوبت جدی؟ همه زندان نبی؟ اصلا نمیدونم کسی دوباره خواست سر سرامونه نمیدونم چه اتفاقی هست یعنی از دوشا طلا الکی یه سره هیله ادرارم هیله تمیز کنم هم فقط مغز ما رو نمیدونم چی کنم با به چی صحبت نکردی؟ اولین نفر فعلا با تو صحبت کنم حالا با کسی اصلا حرف نزدم اصلا چه بگم اون درسته نه اون غلطه نظرم با وکیل مشورت کنه میگه چه؟ ایدی نچاش کنم بیدی هم باید در جریان بوی بالاخره. ما الان 2 روزه به زندگی میگذره مثلا بخواد درگیر مشکلاتمو بود احساس کنم زیه یا بود دوست ندارم ایدیرم زیه بود یه اون داخل زنده ایت یه باید با مشکلات تو مشکلات هونه مشکلات من مشکلات هونه هیچ فرقی دیگه ناره. یه باید کمک به هم کنیم تا این مشکلاتتون برطرف بود. مثلا ایگم شاید دروغ بود چون هنوز پرونده مثلا محمد خاطر خونه که به مثل بازه بعد ایگم محمد خوی زنده بی پس خونه مالمون نیست مال خوشه نه مثلا میتره کار کنه کم نجنگیم سیده من کم درد سر نکشم خواهی داری چه شوهلی چه روزلی شور نفاسی که و بالاخره این محمد هم معتاد و بیه دست خوش نیست هر کاری که انجام میده دست خوش نیست. خدا منش مونده مشورت بجه به یه نفر چه کارش یه بوی مشورت بجه با وکیلت صحبت کن و یه میخورده رو با خوش زندگی نبینیم دوباره از این بر آیدینی بازم داره گوش زنگ کنه یعنی از دوشو یه سره شماره کنم جواب کنم ها جواب شده الو قطع
همون شماره؟ همون شماره که پیام داد رزون زنگ ببینم من پیام رو خوندم بعد به نظرت کار دوباره آمو ایدی نیست به نظرت؟ دوباره بخواد خرابکاری کنه؟ خودم بوده به هیچی اعتماد نمیم شاید برسه چه کار خوش بی؟ منم به خودم خیلی شما رو بیه بچیل پیجیرش کنیم نمیدونم چیه. ها این کار رو بکنم باید سر تلفیل برم نورم سی ایدی بگم یعنی به نظرم بگو بهتره. جور دیگه و جای دیگه بفهمه خون نیست، همون خود بگی خیلی بهتر. یه مشکل رو هم هسته باید صحبت کن. ما خود در جریان محمد و چنل هسته خب با هم بین دنبال کارش با هم پیگیرش بین. اشکی نیست بیا کمکت. زنگ بزنید تا بیان کمکت. من گم بیا تا کمکت بیم گم من کنم مثلا یعنی یکم آروم آبا چون همونطور که خود داریم هر وقت اعصابم خورده ایدونت نیست کنم خیلی راحت زیاد به نظرم یه نفر هم نوع خود بود باش صحبت کنی خوبه. سبو چی بوی؟ نونم بیه این خیلی به زینب بگم شکم به تیره به نظرم بهش بگو ها رو که راست بهش بگو و هم جریانی هسته و بهونه همین تمیزکاری زنگ بزن تا بیا کمکت بعدی رو باش صحبت کن یا شمارش گوشیش وردست گوشی زنگ بزن ببینی شماره خوشه نخوشه. باشه همین کاری کنم البته شماره خوش نیست چون شماره خوش دارم شاید تا شماره داشته بوده. بسا یه خط ولی نه نیو با هم قضاوت که مثلا بگم تا حتما نیست یا نه دی احتماله ما با احتمال بررسی کنیم چه خوش بوه نبوه. سلمینش ما بیا یه گوشی یه زنگ بهش بزن بگو بیا کمک مثلا چیزی هم بهش نگو. سلام خوبی زینب؟ حالا احواله چی کنی؟ ایوام شهرونده وسیله مرخم و ناهک تریبه کمکم؟ قربونه دست در نکنه مرسی من نظرم اول چیزی بهش نگو برای با گوشیش بگو. بعد خب با گوشیش میکنم ولی ایوان با او سیم کارت کنه دیگه زن میزنسته بیا تا زن میزنم سر یه گوشی زن میزنم سر خط تو این مدرسی ها نه زشته که ما بخوام برم با گوشیش نه اجازه بهش بسون بگو خواهی یه زنگ با گوشیت بزن. باش بیام کمکت؟ نه سرامیک که سختی بود راحت رو بجایی ایدی شوکار بی و خوبه خواه لغاش کاره بکنم البته تنظورت زیاده بخاطر یه جا بزرش کن. ایدی خوبه ها؟ شوکار بی باشم من خودم
کیه؟ این بالا Aí, Tiffany. نیما فعلا شما بشین اصلا خودم خواستم میاد آشپزخانه رو زیاد کار بله بشین فعلا دیمامی. تا یه چوی درست کنم فعلا بشینید پس اول دیندا چوی کنیم. تا فعلا کارا میره مردم. چه خبر؟ قربون سلامتی چیکار؟ سلامتی مورد زنگ بیرم سپارش رو خوب یاد کنم نیست. خبرم کنید فاطمه. تو ببینی؟ باش به اوبر زنش؟ نه یه اوش میره دوباره خب هم یه خود دستمالش کشم میره همینطور خب سی هم میگم زیاد کار راست اسم کنده اوش زنش. میخواه حالا خون درستش کنم سمی هست انگام میخوام شام برم میشین فقط تا یه اوی برام اشاره یه غذا درست میکنم صبحونه هم خیلی خرد میشم تمام کرده. یه قاشق بنده. روغن داغه چیزی شانس کنگو موت نمیشه آره دیدم چوی اینو مربا بشه آره اینم با بازش کنی نریسه این با اثر میشه لینا میخواد چی بکنه؟ میریزه رو فرش مامان دعوت لینا میخواد چی بکنه؟ کی درست کرده؟ همون بوده ماما فاطمه عمه جان زینب درست کرده میریزه فاتی بیا چای بخور امیسین مامانه نه افتاد با چرا؟ افتاد جیغ نزنده نه چرا جیغ میزنی؟ بلند شو تا به غذا بدم بخور یکیش مال توی ولی باید بذاری سر بشه یکیش در میاد دختر عاقلی هستی نه نه یه صابونه بخیر فاطمه زینب بازم میتونه بگم چه اسم این ناراحت نو بخور ماشه اسم ولی دل ذهنم بگم قبل اینکه کاری کنم اول با خود بگم واقعیت با خود بشنوم چه نمه دوباره از گوش دالا یکی پیام رسد گوشی
Hejdraj då. خواندنان بعد بسونم اونو محمد مزی حرفت مثلا آمار مرد بگیرم بگیم زندانه اونو باش احساسم گفت یه وقتی خدای نکرده تو پیام دوی جا تو نه میگم 100% میگم شاید من نه که بخوام توهینی بد کنم یا یه چیزی گم همین در عالم رفاقت با هم یه حرف بزنیم تو اتفاقا حرف کنم مثلا اگه بتری کمک هم کنیم بینیم من کیه که این زنگ بزن مثلا نونم به ایدی بگم ندم نه فعلا برش نگو نه از بابا کمی دیگه شاید نخوام ما نیست یه بو یه درخواست کنم یه بو نه به هر حال مثلا ما کار زیاد در حقیقت بدی زیاد کردم شاید هم هر دوری فکر میکنیم ولی مدقیقت پس نیستم که بخوام با بچت امتحانت کنم میخوام یه کاری کنیم باش چه کنم؟ نانم هر کاری که خواستید میکنم هر کاری به دست کنم یا یه بو گوشی تا بسونم یه زن میزنم سازشی کنم باش مشکلی نداره زنگ اگه گوشت تفاهمی تو برطرفی بود برطرف بود خیلی بهتر از اینه که باش سرم الان الان بشیم باش یه بشیم یه زنگ بزن سر گوشی شماره تو همین تازه زنگ زدی با اصول کار کنه زنگ این چه بیا؟ نه این شماره تو من خطا خرابم دوشتالم هست زنگ زنم خطا میگیره میره؟ میره نه این شماره نمیشه چیه لنو؟ بیشتر سر گوشی من نیست اصلا نور رو خدا درست‌ترین گوشی گرفته شکایت میکنی بکنی؟ نه به نظر مثل رشت نبود اگر رشت بودی خیلی باز بحث بشی یا نفات علف زندگی کنه به نظر من که یه باید بهتری پیدا کن خود آقا یه خود بهتری کنی بشین فکر کن یه راه بهتری پیدا کن آره برم میتونه برم که بکی شماره نبینید توی گید بهتری کارم میکنی میشه بزنی کنی؟ یه کار بکن برای بکی شما را نشون بکیده با اون بکی باید صحبت کن یه بکی تو بچه آنی تصمیم نگیره یه بسه بازی کن
تو بده میره تو دستت چاقو توشه باشه اندازه برو با وکیلت صحبت کن من میره تیل نه هستم حواسم به نه هست من این باید صحبت کنم تو نظام روی صحبت کنیم و دیگه چه میخوام حواسم به نه هست نه تیل باید شما باید میشه آقا با هم دیگه مدرسه بازی کنیم خود بیاییم که باشون بازی کنیم نگاه کن این آقا دو ساعت بسازم باشه یه رو بزنیم تو باشه خالی کن این نفسه دوبار داشته باید باش یاده نمید این داره میره مدرسه گفتره تو خوشم اینم گفتره که باشه اینم گفتره من زنش بزنم این امورونه یا نه الو سلام خوبی؟ احوالت سلامتی؟ با زحمت ما داخل این دفتری ما بیام نه باش ایگو من سلمانم مسابقات ثبت نام نکی خواسته کن از همون موقع من فکر کنم با سانا ثبت نامش که خب مرسی ممنون تشکر ولی واقعی ازدواج شدین ها؟ بله خوب کاری کردین قربان شما سلامت یه بارگواری چیشونه بیان بچه خوبی لایقه ممنون انشاءالله تشکر دیگه با یه زندگی خوبی بشه انشالله یه آدم بی دغدغه‌ای بشه اگه برن انشاءالله چه من اتفاق جدیدی بس والا یه پیامکی گوشو مثل گوشی بعد نداشتی که ولدنان و تسونان پیامک که از طریق فضا مجازی داخل برنامه اپلیکیشن یا با پیامک استفاده نه با نه راش شماره‌اش نمی‌رسه. نه با این فرستادی بحثم با محمد با هم یه نگاه مثلا چطوری چه اتفاق هست اولا فکرم زینب داره آمو ایدیه بعد آوردمش خونمون اوکی باید صحبت کنم اتفاقا هر تا سیم کارت چند زنگ واسه گوشیم او خط نبی اوسه پیجرش هم این که او پیج نبی که پیام فرستاست محمد خود آخه زندانه آخه با اگه کسی سندی چیزی چیش ناله بود آزاد و بیه بود یعنی زندانه شما پیگیری کنید آره. پیگیری بکنید او پیج بفرستاست هم پیجش بفرستیم اگه شماره چیزی هم برش داریم شماره بفرستیم نیست پیج خب ایراد نداره همون آیدیش شماره بفرستیم تا ما بینون احترام از طریق اطلاعات بفهمیم که دستی کیه پیجش اما فقط ما زینب تو میبی با تا خط زنگ زن که بینم من او پیج یا بالا یا نه ولی به تو بشگاه هم گفت شماره زنگ رسید گوشی بهشون نگفت بهشون نگفت محتوای پیامشون چی بود؟ چی نوشته بیستون؟ درومه گو حالا که ازدواج کردی فکر کنی یه روز خوش بینی ننان به تسونان معمدون یعنی که
دیگه راجع بهش دیدیم شرایطش داره اصلا. حالا پیجش رو سعی کنم بیدون یکی از نامش ایسی رو میفرستم یکی از بچه ها داخل فضای سایبری. والاستی ایدی هم نگم تا شما 2 روز ازدواج کردیم بعد گم نه ایرادی نداره، البته بهش بگید بهتر. کلا ایشون که از کلیه ماجرای شما خبر داره. این موضوع هم به نظرمون ازش پنهون نکنید که وقت اگه بعداً بعد دلیل اتفاقی مشکلی چیزی بس بعد نگو که ما در جریان ندیون یا اینو بالاخره به نظرم بدونه بهتره. حتما بهش بگین ECO و یکی ساختمون خدا نترسیم اشکالش کنیم چون دیگه محمد خوش فروختش سنه چند فقط مشتری که برمونیم خیلی ناراحت بودیم این رد فقط چون همون موقع خواست سنده بزنه و نام خوند نزهش به وقتی هم که باید مردک دماغ کنه و نام خونه در آخر هم هیچی الان یه اتفاق خدا نبست ولی همین در حدی پیامک همین پیام میان بعد از ازدواجمون همین دوشو پیام داره کم نگران بیام چه نه کار خاصی که نگران نبود میتونین انجام بده اما خب تا اونجا که من خبر دارم تا اون موقع که داشتم پیگیری کردم داخل زندان یه حکم زندان هم سنگین بود چیزی نبود که در آب با 1 ماه 2 ماه 3 ماه آزاده بود به نظرم 5 سال حبس داشت 5 سال زندان داشت. اگه یه وقت کسی سند ناموسش اومده بود مرخصی مثلا اومده بود بیرون مرخصی وگرنه از زندان که قطعا آزاد نبود اینه مطمئن چون زندان داشت. الان هم چشم حتما پیگیری کنم سیتون و جواب شدیم خدمتتون. اما یه اخیربینی شاید از خانواده‌اش بنیایی ولی خیلی زیاد تو مهم نیست. البته به زینب چون گفت تا به دونو به ایدی بگم یا نه به ندارم نه بگو ولی از اون برم گو مثلا من گو خوبم گو بیام تای شما برای که وکیلت مشوره دیکن مثلا یه دوگانگی شخصی زینب خوش خب حالا به نظر ما شما حتما به ایدی بگو داخل زندگیتون مهم اول زندگیتون چیزی رو از هم پنهون نکنین که بعداً به مشکل بخورین. به نظرم قش بگو و یکی احتمال داره یا از اقوام خود آقا ایدی بود مثلا با این ازدواج مخالفه خواهی یه جوری زندگیتون رو به هم بریزه یا شاید از اقوام محمد بود خانواده پدریش شاید بخوان بچه رو بگیرن تکلیش و البته ما میترم قانونا با قانون جدید اگه پدر صلاحیت نگهداری بچه رو نداشته بود مادر باید بچه رو نگهداری کنه حضانتش با مادر و ایشون هم یکی که معتاده هم یکی که زندانه هم بدهکاره مثلا جای مستقلی مسکنی میاره که بخواه از بچه نگهداری کنه مثلا قاضی با حضانتش اصلا موافقت میکنه چون عملا چیزی حضانت نداره حضانت یه سری شرایط داره شرایطش اینه که روش آقانامن نداره ایشون معتاد قاضی اصلا تحت شرایطی بچه نمیشه میگیره یعنی اگر ترک کنه و یه کنه آره اگر ترک کنه ساختمون داشته بود کار کنه اون موقع دیگه قاضی شرطی میاره که بخواه حضانت بچه‌ش رو بسونه. البته بازم تا 7 سال که شمانه البته ایشون داخل به 7 سال بهتری ببینش یعنی مثلا دادگاه یه روز یا 2 روز تعیین کنه که داخل 2 روز بیا بچه‌ش رو ببینه اما خب حضانتش تا 7 سال با شما خیلی نگران نبونه و فعلا تا 7 سال که کنه اگه بعد از 7 سال بهتره از شر اعتیاد راحت رو روی کار پیدا کنه منزل داشته بود بهتره بیا بچه‌ش رو ببره. البته اون موقع هم دادگاه به شما حق ملاقات ایده اما خب حضانتش یه با پدرش تا 18 سالگی به بعد خوش تصمیم میگیره که تهربو یادش دستون در نکنه حالا حتما خبر رو یه نفیگیری کنم جواب شید مکرد یعنی یه بسته نفید شماره شده حالا شمارش سعی کنیم ببینیم آیدیش ترین در بیاریم شاید از داخل شبکه‌اش ایگو بخوای شماره اون 2 تا خط زیره ببرتون شما نه بفرستید ما درسته پیجش از شکش داریم ایراد نداره از بس که بدی کرده او شماره‌اش دو تاشه بفرستیم و 2 تا نیدو من پیگیری اگر چیزی بود ایمان که اما اگه آیدیش در بیاره با آیدیش میتونیم یه جورایی بفرمایید فرستانیش خب باش 2 تا شماره من باشیم و پیگیری کنیم باشه خدا نگهدار شماره سلامت